در خواجگی جماوی صاحب کار هستیم و امروز در این خواجگی با اشتراکچیان جنگ بزرگ وطنی و وتران‌های مهنت یک واخوری، یک تنتنه ایدانه دایر می‌گردد. در حقیقت موضع خواجگی جماوی صاحب کار یکی از زیباترین موضع‌های ناحیه سرخ بوده، از هر جهت دلربا و مفتون کننده است. واخوری با اشتراکچیان جنگ و مهنت، با آنهایی که برای روزگار امروزه ما زیاده مهنت کردند و زحمت‌های بسیار کشیدند، در همین چایخانه واخوری خواجگی جماوی صاحبکار برگزار می‌گردد. این چایخانه واخوری نیز در ساحل دریا در دامنه کوه بسیار عجایب جای گرفته است و زیبایی‌های ناتکرار دیارمان را گفتم ممکن است در این یک پاره منظره چایخانه دیدن ممکن بود. پس از چند لحظه ها در همین چایخانه واخوری اشتراکچیان جنگ و وتران‌های مهنت با راهبران ناحیه آغاز می‌یابد و در اینجا نیز بخشیده به عید غلبه و 49 سالگی غلبه ارمی شوروی به بالای گرمن فاشیستی موسفیدان و وتران‌های مهنت را دعوت کردند. 30 سالگی روز غلبه جا آمده شدیم برای تبریک سخن و حاکم ناحیه با دجار آبجار بوده بشه که گوشش از ملیه پدران مهربان اما تو را آمده ایستادگی عید غلبه کردی از نام حاکمیت، از نام بتون جوانان، از نام بتون خلق ناحیه سرخ شخصا از نام خودم تبریک و مبارکباد میگویم. اما تو عمر دراز، صحت، سلامتی. یک چند سالهای بازم عید غلبه همجا من همینجا عید کرده قطع همجا بگذرانم. من یک چند وقت پیش یک 4-5 سال کمده اولنده خانه‌شون عید کردم. خواهرتون باشد در کار اکثرتون اشتراک کردید. اونجا پارتکن بودم. دیوایروننده همونجا قریب یک 100 تا زود آدم توپ شد. ویتران ها. من اینه در نه 3 سال 4 سالنده انا مکه اوبیت دوتاشون عذرناک کسان کتی همین خیل من سکی برو اولنگی فخر و من ویتران هم اولنگی شمارشون کم شده برساز. من یک چیزی میگفته که من ناحیه ما علاقه شد، ریسپوبلیکا ما علاقه شد. حاضر من پرزیدنتم من دین 15 من دعوت 12 من در برآمد کرده. فخر اوی عید 49 سالگی غلبه کردی تبریک کردم. مهم من سر سالانده برای 50 سالگی عید غلبه نشان بوده قبول کرده گفتن. قرار قبول کرده شد که 50 سالگی ریسپوبلیک ما به نهایت ناس قبول کرده میگرد. امتیازهای کلان و اولنگی داد پرزیدنت ما. بغیر از این من دیننگی 300 اوردن و مدال های تصدیق کرد. احمد اوردن جسارت کتی، اوردن شهرت کتی، همه جنگند اشتراک کرده گویا. عقبگاه جنگند خدمت کرده گویا. یکم مراتب اولنگی مکافاتونده شود. 2 سالگی یعنی 3 سالگی روز مستقلی ریسپوبلیکا مونده همه سپرده شود تمتناور گفته ایشب بازم قرار قبول کردن. حکومت ما پرزیدنت ما برای مستفیدا و برای اشتراکچیان جنگ و وتران ها و به نهایت غمخوری کلام کرد. بغیر از این من دیگه من رایانده کم کار گذاشتم گذراندم. من امروز کالکوس کردم گذراندم. خلاص من شماهای ولایتون بازم اولنگی برای گذاشتم. بازم از طرف مودی طرفش اولنگی یاردم دادن. از این طرف بازم غمخوری کردم میگم البته. برای من جوش و جوان ها و می آمدگی اولاد و شما من یک وقتش آمدگی در یک وقت جوامت هم در دیگر در مجتن در من همیشه دورهای گذشتگی دورهای جنگ من همون گرمانی فاشیستی جنگشان در واسه دور جنگ شده بود یک چند ها قدرها اولاد ما باشگاهی ما این زود قدرها مدرسگیش همشه ما خاطر ما در اولنگی یاد داشتن ما در کار اخلاقون نمونگان ما در کار برای همون امروز عید شما هماتون و همه ما بودون خلقی
inson olangi parvarda iyi diyoruz. Ton mühim tahma. Umruz böyle iyi de nazar kere zamanında bozan konu darotomda bacı kaçın evre çevre katı ton mühimman kuşu kuşa bir taraf ne zamanında boğazmaya yan burada bir idoton mübarek başar 4 saat salonlaşıyorton hiç yakın cevapton derken ne bilmedi fakat bana hemşire vardır ve nazarda gelton salonlaşıyorton. حالا حاکم ناحیه بهادر جان عابد جانم درباره 49 سالگی عید غلبه از بالای فاشیسم مفصل سخن کرده. آن خدمت‌هایی که شما در جنگ بزرگ وطنی کردید بیان کردند. در حقیقت جنگ بزرگ وطنی همتون میدانید که از سال 1941 22 ایون سر شده باشد 9 ماه سال 1945 تمام شد. چقدر قربانه ها شد، چقدر ویرانه ها شد. از همین صبح ما زیاد از 2200 نفر پدران اکاپوی ما و جنگ رفته بودند. از همینها 832 نفرشان خاک همون روسیه اند، بلاروسی اند، اوکراین اند، پولش اند، گرمانی اند دیگر جهان برای وطن، برای آینده همین وطن ما مبارزه برده قربان شدند. بسیار کسان افراد گشته آمده تا خال زره قریب 1200 نفر اگر گشته آمده که باشه نگر 1202 نفر موندن خلاص. هر یک شما برای معتبر عزیز ما شویست رو برداشته کرده و نفع شما میره. حاضر همه شرایط پرزیدنت ریسپوبلیک ما حکومت ریسپوبلیک ما مهیا کرد. من سپتامبر همین کار به گذاشتگی باشم حاضر همین حاکمیت رایان ما هر چه رهبرشان همیشه نشده عظیم انام شما اولش اینها انام میترانهای جنگ مهنت من با جانب کدام وقت اومده قبل کرد شده چه خیلی درد دل همین ویترانهای جنگ و مهنت باشد گوش کرد شده لیکن اگر ما شما راستا آمده نتون سوی منه اپا بابام لطیف کته در احوال شما رفت زایلوف واسطه شما کته احوال شما خبردار فرستادیم. خدا و شکر حاضر احوال سطح احوال همه ویترانهای جنگ نقض گفتم به همه اساس همه دلیل هست. من امروز تشبوسی خلخواستم ما راهبراش کردیم، من رایان ما راهبراش کردیم. امروز ویتران های من خلخواستم ما هممون جنبه شده میرم 49 سالگی جنگ بزرگی وطنی تمام شدگیش با 49 سال شدگی مناسبتش که بیان کرده این با رساندگیش با شکر کننده کار من 58 بود پارنا امسال 48 مون جنگ بزرگی وطنی در اشتراک کردگی آدم ها من یک قسم برادر ها من عالم گذشته برفتن من رساندگیش با شکر کردم. من امروز ما با دیدار یا دیگری دیده هم صحبت شدیم همینش بیام هزاران شکر از نوم شما من راهبرای رایان ما تشریف کر آمدگیشان من مایه حالا مایه با ما کتی یک وقت باشدن صحبت کرده یا دیداری یا دیگری دیدن با آمدگی هاشان با من راهبرای کلخواست ما از نام شما من رحمت گویم اینها عمر دراز رزق فراغ کارهاشان در موفقیت های کلان آبروی محمدیت هیچ روزی کمی نبینم گفته دعا کنیم یک دعا کنیم
من بهادر جان گفتن درگاهش بشکر ما حاضر از جهت اقتصادی همچنین که ما چیزا هم کم نیست گویی من فتوا نمیبرم فقط اکنون من شما وظیفه ما حاضر من همین یا شاید اگر آداب ساهشنده مقبوله ساهشنده اخلاق ساهشنده توره روا سر کردن توره روا انداختن این همه خوجلی که خدا مانده آیه خدا مانده بگه فرزند هایم اگر توره تربیه کرده تانم و واسطه هوای ها انجام ما میان خلقنده تربیه و ساقامه نفس کردیم نشون خانم که شما اصل ویدر استاده همه یاردم کردناتی من التماس میکنم من مکتب مانده فلان کشیدیم ما مکتب های سنف های بالاش برفته مثال ما کلاس های سنف های بالانتر صحبت میگذارم من همون باید شهر میکنم از دیوایان تو همون غزنان ما دو درجه مکتب مانده شده من همون اشتراکچه های جنگ اشتراکشان به صحبت گذارنده همون جاسوه محبای نشونده تربیه کار تشکیل میکنم این باید بدان کشیدم من اکنون بنای همون سلام آشتاتون من همچون مایلام های بسیاره گذارانم روزی کمیان ندیم تون و کچوتون که تو آرزا و اصلاحی بسیاره میتون رحمت دیگه عمومی پرالین خالقود صوب کر از اون فرام همون شما رو به این دوستان تبریکم گرگود کرده هم بجران یکیت پدر کمای هموتون با همونا برای شما با تقدیم کردن دودن حکم نوحه رگو جانب و رئیس ویتران ها التماس میکنم همین تو فوقیا تقدیم کردم خیلی من که خاتون درست کنم برده همون ها یا خیل هم ما میرسه لیکن جو چیزهای اجوری پر کام پر که تو برده ہے کہ دام میگیری کام پر که تو برده بیزم تو نه بودم چنانه که تاکید شد از جانب خواجگی جماوی صاحبکار برای وتران‌های جنگ و مهنت تحفه‌های خاطروی کلی تشکیل کرده شده است و این تحفه‌ها را